سلام، روزتون بخیر. امروز ما میخوایم راجع به یکی از مواردی صحبت بکنیم که خیلی زیاد سوال ازمون پرسیده بودین و بحث داغ امروز شده، بحث داغ این روزا شده. اونم رزیدنشال تننسی ساپورت هستش که دولت میاد در اختیار کسایی میذاره که این چند وقته به خاطر کرونا تحت فشار بودن تو بحث رنتشون و نمیتونستن رنتشون رو کامل بپردازن و درآمدشون کاهش داشته. همکار من ساین اینجا هستش. های ساین. ساین فارسی نمیدونه ولی اطلاعاتش این زمینه خیلی خوبه و همین من امروز ازش خواهش کردم که به من جوین بشه و سوالایی که من داشتم و اطلاعاتی که ما میخواستیم رو به ما اطلاعات رو بده. ولی من سعی میکنم که این وسط ترجمه بکنم، سعی میکنم ترجمه خوب بکنم و البته سعی میدونم که خیلیاتون متوجه میشین، حتی خیلی بهتر از من. خب این پکیجیه که تقریبا از ماه آگست اینو شروع کردن ارائه دادن به کسایی که درآمدشون بیشتر از 25% کاهش داشته و اول فقط صاحبخونه ها میتونستن این پکیج رو اپلای بکنن، ولی الان از 11 نوامبر یا از 11th of November خود مستاجرها هم امکانی دارن که اپلای بکنن براش، چون خیلی از صاحبخونه ها نمیخواستن، یعنی زیر بار نمیرفتن که اینو اپلای بکنن به خاطر اینکه مجبور بودن با مستاجر وارد یه قراردادی بشن که تو اون قرارداد بگن که باشه ما قبول میکنیم که رنت تو رو برای این مدت به این میزان کاهش بدیم و چون مطمئن نبودن که اون مستاجر میتونه حتما تاییدیه این ساپورت رو بگیره یا نه، خیلی از صاحبخونه ها زیر بار این نمیرفتن که اون قرارداد با مستاجر امضا بکنن، چون اگه امضا میکردن در اصل متعهد شده بودن که این دراپ رو داشته باشن توی رنت و بعداً اون موقع اگر که تاییدیه ساپورت نمی اومد یه سری مسائلی مثلا مسائل حقوقی میتونست پیش بیاد. ولی از 11 نوامبر دیگه اینو آسان‌تر کردن، دیگه خود مستاجر میتونه اپلای بکنه. Alright, San, we have some question here about this support. So, what's the main criteria that you need to meet to be able to apply for this? So the tenant should be on the residential tenancy agreement. So if they have agreement with landlord or the agent, then they should prove it with their bond, residential bond link, bond number, or residential tenancy agreement. So any of them is enough, or they should have both of them? One of them bond is enough. number or residential tenancy agreement should be. Alright, so ببینید اولین آیتمی که شما نیاز دارین که بتونین برای این ساپورت اپلای بکنین اینه که باید ثابت بکنین که دارین توی اون ملک زندگی میکنین. اونم اینجوری ثابت میشه که شما اگر که باندتون رو داشته باشین، که باند نامبرتون رو داشته باشین و باند لاجمنتشتون رو داشته باشین، پیپرش رو، یا اگر از طریق سایت ثبتش کردین اون کانفرمیشنی که تو سایت هستش که باند شما ریلیز شده برای این خونه کافی هست، یا اینکه اگریمنتتون که بین صاحبخونه یا ایجنتتون بوده رو که اسم خودتون هم توش باشه رو نیاز دارین که بذارین جزء مدارکی که باید برای اینکه برای این ساپورت اپلای بکنی استفاده بکنین. What's the next? The next one would be if there is one tenant on the agreement, then that tenant is supposed to prove that his income is dropped by 25%. Okay. If it's a family, both of them is on the list, then they should prove their family income together dropped by 25%. 25% from when? So what is 4 weeks compared to? prior to 24th of June. Alright. So خب ببینید اینجا یه تاریخی که از اول گذاشته بودن، اونم که از تقریبا از تایمی که شروع شدش که این لاکدونها شروع بشه که اون تقریبا 24th of June 24 جون هستش. شما 4 هفته قبل از 24 جون خب اینجا یه تاریخی رو از اول گذاشتن، اونم 24 جون هستش که مبنای مقایسه درآمد شما از 4 هفته قبل از 24 جون به بعدش هستش. یعنی شما از 4 هفته قبل از 24 جون باید جمع کنین که قبل چقدر درآمد داشتین و بعد از اون بعد نشون بدین که درآمد شما حداقل
25% کاهش داشته. اگر فقط یه نفر هستش به عنوان لیست هولدر، اون شخص یعنی درآمد اون شخص مبنای این محاسبات میشه. اگر یه خانواده هستن، درآمد کل اعضای خانواده مبنای این محاسبات میشه. حالا ممکنه که یه شخصی از اعضای خانواده شما کارش حالت ثابت مونده باشه و هیچ تغییری توش نکرده باشه، ولی شخص دیگه ای تو اعضای خانواده شما این اتفاق براش افتاده باشه و درآمدش تا حد زیادی کاهش پیدا کرده باشه، باز هم اگر که شما جمع بکنید و بعد نسبت به قبل از 24 جون مقایسه بکنید، اگر که 24% 25% کاهش داشته باشه، بازم میتونین که برای این ساپورت اپلای بکنید. Said, I have a question. So after, like, during those lockdowns, many people received some financial support from government. It was like 700 something per fortnight or weekly, I'm not sure. So that income, they consider it as income, or is like without that? Yes, so the government support subsidies, any subsidies will consider as income. Okay. If it's the income means itself, if that amount of money is received by a tenant several times, it's considered as an income too. So if there has a cash on hand job but without payslip, but if someone pays for a service or for your from the employer, paying fortnightly or weekly but without any tax or any payslip, pays into your account, if it's on your bank statement, that will consider as a financial income too. And also there is one important thing, which is if your landlord or managing agent reduce your rent, then that reduction of the amount will consider as income. No, it will consider as the financial support package too. So they have to check from Fair Trading's website. Yeah. Normally it says they can climb up to 4,500. Unfortunately, if they receive since July any rent reduction or anything, that will consider as subsidy too. So they're gonna deduct it, whatever you receive as your rent reduction, then they'll pay you the rest. Yes. If the landlord or managing agent was not happy with reducing their rent, in that case they can climb up to 4,500. But they have to check with the Fair Trading. There is a terms and condition apply. So چیزی که سعی گفتش این بودش که اولا درآمدی که چون تو دوران لاکداون خب خیلیا یه سری درآمدی از طریق دولت دریافت کردن، یه سری هلپ هایی مثل 750 دلارایی که تقریبا هر هفته خب کسایی که کارشون مشکل براشون پیش اومده بود و کارشون رو از دست داده بودن، نمیتونستن تو اون تایم کار بکنن، داشتن دریافت میکردن. همه اون درآمدایی که شما توی این مدت داشتین به عنوان درآمد حساب میشه. یعنی شما نمیتونی بگین که کارتون رو از دست دادین یا مثلا جایی که باش کار میکردین بهتون در حقوق نمیده، حالا دولت داشته بهتون میداده ولی ربطی نداره. چرا ربط داره؟ اونم به عنوان درآمد حساب میشه. و یه سوال دیگه که خب خیلی‌ها میپرسن اینه که خب ما پی اسلیپ نداریم، تکس ریترن اینجا انجام ندادیم ولی داشتیم کش میگرفتیم. اگر اون چیزی که داشتیم به عنوان کش میگرفتین توی بانک استیتمنتتون بتونین نشونش بدین که به صورت دائمی داشتین میگرفتین برای مدتی و مثلا هر 2 هفته داشتین یه مبلغی رو تو کش دریافت میکردین، حتی میتونین اون رو با هایلایتش بکنین تو بانک استیتمنتتون و به عنوان درآمدتون اعلامش بکنین که مثلا من داشتم اینو میگرفتم، حالا بعد از اینکه این اتفاق افتاده من الان چیزی رو نمیگیرم یا مثلا درآمدم کم شده یا 25% کم شده. و یه موضوع مهم دیگه ای که هست اینه که یه سری از صاحبخونه ها اومدن به مستاجراشون برای دورانی که تو کرونا بودش، برای دورانی که تو لاکداون بودش، خودشون رنت ریداکشن دادن، خودشون رو رنت یه سری تخفیف دادن. اون به عنوان سابسید در نظر گرفته میشه، به عنوان ساپورت در نظر گرفته میشه. چون میدونی که ماکسیممی که شما الان میتونی اپلای بکنی برای این ساپورت 4500 دلار هستش، ولی مثلا اگر صاحبخونه شما از یه تاریخی تو همین زمانا به شما گفته باشه مثلا شما 50 دلار کمتر بدین پول رنتتون هفتگی، همون 50 دلارایی که تو این هفته ها بودم جمع میشه و مثلا اگه کلا 1500 دلار میشه، اون 1500 دلار از این 4500 دلار کم میشه و مابقیش شما میتونی اپلای بکنی برای ساپورتتون. So as a documents, when they want to apply, like when they want to show their income and the reduction for the income, what kind of documents they need to lodge that? So all tenants need to sign an application form
to fair trading. Okay. So, first of all, so they need to go to fair trading Fair trading website and apply through that. Download application form. Okay. There's a separate application form for a residential super package. Okay. So they have to fill it out each tenant individually. Okay. And then they need to submit June bank statement and also their 25% reduced bank statement that whole period, and plus their agreement. So their name should be on the agreement or the bond link, which also needs to be the same name. And that's all. All right. And if they received any government super package, which is $750 for every week, Yeah. and then they have to send a proof too. Okay. So برای مدارکی که شما باید لاج بکنید برای بحث درآمد، اولا اینکه باید برای اپلای کردن واسه این ساپورت شما برید به سایت نیو ساوت ولز فیر تریدینگ و بعد از اونجا اپلای بکنید واسه این ساپورت و یه فرمی داره، فرمش رو باید دانلود بکنی و هر کسی که اسمش توی لیست هست باید اون فرم رو پر بکنه و مدارک مربوط به کار خودش رو بذاره. حتی اگر کسی که توی اون لیست هست و درآمدش دچار خدشه نشده و همچنان درآمد قبلیشو داشته، اون باید بیاد بذاره بانک استیتمنت 24 جونشو بذاره و بعد بیاد بانک استیتمنت الانشو بذاره. یعنی بگی من تغییر نداشتم، ولی مثلا هاوسمیت من، همسر من، کسی که تو لیست با من بوده، اون تغییر داشته. خب و بعدا اگر مجموعش، از اول گفتم اگر مجموعش درآمداتون، درآمد خانواده، درآمد کسایی که با هم زندگی میکنن بیشتر از 25% کاهش داشته باشه، شما میتونید برای این اپلای بکنید. ولی دونه دونه تون کسایی که تو لیست هستن باید مدارکشون اونجا، بانک استیتمنتشون اونجا بذارن و اگه مدارک دیگه ای مثلا پی اسلیپ و چیزایی که هر چیزی که درآمدتون نشون بده، مثلا اینکه اگر سنترلینگ درآمدی دریافت میکنید، همین $750 که دریافت کردین به عنوان استیتمنتتون، اونا رو هم باید مدارکشون اونجا اد بکنید. Okay, so the second question is, I know there is a bank account there. So because I know the government is not paying to the tenants themselves. They pay to the landlord or the trust account, which is for the agency who's managing the property, I guess. So for the banks, actually the main question is what these tenants need from the landlords to be done. So it's good to have their ledgers with them as a supporting documents. Okay. And if they have any rent arrears notice will be also helpful. But you can check that also with the fair trading, giving them a call or going into a website. Okay. And there is a terms and conditions. Also, there is legislation saying who is COVID-19 impacted tenants, so they can see if they are eligible or not from website. And what we need is whenever government approves their money, if they think the tenant is genuinely impacted by a COVID-19, then the money will grant it, but that money will directly come to managing agent or real estate or the landlord on the lease agreement. So that they not No, it will not go deposit to the tenant's account. All right. خب این خیلی مهمه که شما اولا اینکه برین توی لیستی که نشون میده که کیا واقعا تحت تاثیر شرایط کووید قرار گرفتن یا نیستن، که شما الیجیبل هستین برای این ساپورت یا نیستین. یه لیستی هستش که توی وبسایت فیر تریدینگ هستش که اونو باید حتما برید ببینیدش. و بعدم اینکه یه آیتم دیگه ای که هستش اینه که دولت این پول رو تو حساب مستاجر پرداخت نمیکنه. دولت این پول رو مستقیم واریز میکنه به حساب اون ایجنتی که داره پراپرتی رو منیج میکنه یا صاحب خونه. خب و شما شماره حسابی که اونجا باید بدین یا شماره حساب صاحب خونه‌تون باید باشه یا شماره حساب ایجنتتون باید باشه که اطلاعاتش روی باندتون یا اطلاعاتش روی لیس اگریمنتتون هست. خب و نمیتونین بانک اکانت خودتون رو بدین. So I remember there was a term that the tenant should have pay at least 25% of rent to be able to apply. Like prior to this application, they should at least pay 25% of rent to be able to apply for that. Is it still on or is not? I haven't seen that information for the tenants who wants to apply for a package, but they can go to the website and check that. Yeah. But on the website
for tenants who wants to apply for a package, it doesn't say anything like that. But when we go to a COVID-19 impacted tenant who is the tenants, and on that term it might say definition of that, but I don't see anything like that. Okay. ببینید قبلا که صاحبخونه ها میتونستن برای این ساپورت اپلای بکنن، یه آیتمی که مهم بود این بودش که این شرایط شامل شرایطی میشد برای مستاجرای شامل میشد که تو این مدت حداقل 25% رنتشون رو داشتن پرداخت میکردن. یعنی اگر که هیچی پرداخت نکرده بودن نمیتونستن واسه این ساپورت اپلای بکنن. الان سعی میگه که در حال حاضر این شرایطی رو که برای اپلای کردن توسط خود مستاجرا گذاشتن همچین چیزی رو نگفتن، یعنی همچین چیزی رو اصلا اضافه نکردن و ممکنه که دیگه نیاز نباشه. خب یعنی بعضی وقتا بعضی آدمای شرایطی داشتن که تو اون مدت اصلا هیچی نتونستن پرداخت بکنن و شاید اونا هم بتونن برای این اپلای بکنن، ولی باز تو اون کرایتریایی که برای کسایی هستش که ایمپکت شدن تحت تاثیر شرایط کووید قرار گرفتن خوبه که نگاه بکنی، ولی تو اونجایی که سعی میدونه این اتفاق نیفتاده. خیلی خوب هستش که وقتی که میخواین مدارکتون رو آپلود بکنین توی سایت فرش ریدینگ، اگر که رنتتون عقب هستش و بدهی رنت دارین، یه استیتمنتی یا لجرتون رو از لندلوردتون، از صاحبخونه‌تون یا از ایجنتتون بگیرین و اونو هم همراه با بقیه مدارکتون اتش بکنین، چون بعدا میتونین براش کلیم بکنین. پروسیجرش بسیار ساده است و من فکر می‌کنم که خیلی راحت میتونین این کار رو انجام بدین. فرصت خوبی هستش که شما حتی میتونین تا سقف $4500 بابتش کلیم بکنین و اگه تو این زمینه مسئله‌ای داشتین نمیتونستین انجامش بدین یا مطمئن نبودین که پروسیجرش چجوری باید برین، میتونین بر من تکست بدین، میتونین بر من مسیج بدین تو واتساپ، تو اینستاگرام و من میتونم تو این زمینه بهتون کمک بکنم. Alright, Sam, thank you so much for your time today. همکار من هستش سر کار و ما مدت زیادی که با هم کار میکنیم. امروز خیلی لطف کرد که با ما همکار بود. Thank you so much again. So I just said whatever I told you. You're welcome. You're welcome. And yeah, we'll see you soon. مرسی از تایم شما هم. اگه سوالی داشتین به من بگین. ممنون. خداحافظ. Good luck, guys. Thank you.